همونطور که دیدید امروز یه ماکت بالابر خودرو رو با هم دیگه توی مقیاس 1.64 درستش کردیم و اینم نتیجه نهایی. و البته قبلا هم یه ماکت خودروبر تو همین مقیاس درست کرده بودیم که لینکشو میذارم، از این بالا میتونید ببینید. برای ویدیو بعدی نظرتون چیه؟ این ماکت بالابر رو یا خودمون رنگش کنیم یا اینکه توی رنگ‌های دیگه پرینتش کنیم؟ برام توی کامنت ها بنویسید. تا ویدیو بعد میبینمتون.